امیران عزیز، درود فراوان به شما. توجهتون رو به گفتاری جلب میکنم در مورد اهمیت توجه به بلوغ شخصیتی و تاریخی. همونطور که میدونید در بسیاری از جوامع برای سنینی که در مرز جوانی و نوجوانی هستن تعریف میکنن ازش به عنوان سن بلوغ و به عنوان بلوغ شخصیتی در واقع، و معتقد هستن که از یک سنی از لحاظ فکری فرد بالغ شده و میتونه مسئولیت‌هاش رو خودش به عهده بگیره. بنابراین قانون به طور کلی با او به گونه متفاوت برای قبل و بعد از این دوره برخورد میکنه و به همین ترتیب زمانی که فردی مسئولیتی رو به عهده میگیره نسبت به اینکه در چه سنی قرار داره، آیا در قبل از این دوره قرار داره یا بعد از اون، نگاهی که جامعه بهش داره متفاوته. علت این تفاوت این هستش که برای کسی که در سن بلوغ فکری و شخصیتی در نظر گرفته میشه اینجوری تصور میشه که میتونه تصمیم‌های درست بگیره و دیگه نیاز نداره به دیگری یا دیگران برای راهنمایی و مسائلی از این دست که بخواد مزاحمش بشه و از بالا سر به اصطلاح کنترلش بکنه که چجوری فکر کنه، چجوری عمل بکنه، در حالی که قبل از رسیدن به این سن معمولا قانون به پدر مادر به چشم کسی که مسئولیت کنترل و اداره امور او رو بر عهده داره نگاه میکنه. به همین ترتیب در سرنوشت ملت‌ها و تعیین تکلیف‌های جمعی و اجتماعی مسئله بلوغ مطرح میشه. یعنی باور به این که ما آیا رسیدیم به مرحله‌ای از رشد و تکامل اجتماعی که بهمون اجازه بده به عنوان یک ملت بالغ دیده بشیم یا نه. ویژگی‌های یک ملت بالغ چی هستش؟ این که حاضر نیستش برای هر گونه زنده بودنی نام زندگی رو تعیین بکنه، حاضر نیستش هر شرایطی رو برای اون چیزی که لایق نام زندگی هستش پذیرا باشه، هر حکومتی رو پذیرا نیستش، هر گونه نظامی رو که بخواد برش سلطه داشته باشه پذیرا نیستش و حاضر نیستش که در شرایط اقتصادی اجتماعی منحط و هتک کننده حرمت و شرافت و کرامت بشری زندگی بکنه. به همین خاطره که اگر بخوایم دقیق بررسی بکنیم ببینیم که بعضی از ملت‌ها هستند که در راستای تکامل اجتماعی خودشون رسیدن به مرحله‌ای که بالغ شدن و بنابراین نسبت به اون چیزی که داره بهشون اعمال میشه واکنش نشون میدن، واکنش به موقع درست و واکنش مبتنی بر بلوغ نشون میدن و بنابراین سعی میکنن که شرایطشون رو عوض بکنن، تغییر بدن و بیان به سمت چی؟ بیان به سمت اینکه خودشون سرنوشت خودشون رو به دست بگیرن، خودشون در مورد آیندهشون تصمیم بگیرن و تعیین بکنن که در چه جامعه‌ای میخوان زندگی بکنن. به همین دلیله که اگر ما در تاریخی که ایران گذرونده تا رسیدیم به امروز 1389 واقعا تبدیل شده باشیم به یک ملت بالغ، در این صورت بایستی نشون بدیم که میتونیم سرنوشت فردی و اجتماعی خودمون رو به عهده بگیریم و نیاز نداریم به سفارش‌های دولت امریکا و انگلستان و یا به بمب‌های اسرائیلی برای اینکه بتونیم تغییری در شرایط اون به وجود بیاریم. و این رو بدونیم هموطنان عزیز که تنها ملت‌هایی به آزادی دست پیدا میکنن که ملت‌های بالغن، تنها مردمی میتونن به عدالت اجتماعی، مردم سالاری، یک نظام مبتنی بر احترام به حقوق بشر دست پیدا بکنن که رسیدن به این مرحله بلوغ تفکر جمعی، بلوغ روح جمعی و بنابراین قادر هستن با همدیگه کار بکنن، کار جمعی بکنن، کار مشترک بکنن و سرنوشت جمعی خودشون رو به دست بگیرن و تعیین بکنن که چه آینده‌ای میخوان داشته باشن. پس این رو ما بایستی قائل بشیم که اگر ما در شرایطی داریم به سر میبریم که در این شرایط هنوز قادر به تغییرگری نیستیم، هنوز قادر به کنشگری لازم نیستیم، به این معنا هستش که هنوز لیاقت این رو نداریم که اون چیزهایی رو که ازش صحبت میکنیم، حرف میزنیم به دست بیاریم.
یعنی ما تا واجد یک سری از شرایطی نشیم که دارم من در این گفتار ازش به عنوان بلوغ تاریخی نام میبرم، نمیتونیم مدعی باشیم که ملت ایران در این مقطع لایق آزادی، عدالت اجتماعی، مردم سالاری و غیره هستش. این به معنی نیستش که یک بخشی از جامعه به اون مرحله نرسیده باشه. داریم در مورد یک پدیده‌ای صحبت میکنیم که میبایستی بخش اعظم، اگر نگیم همه جامعه، بخش حال در نظر بگیریم. ما در مقطعی داریم به سر میبریم که در این مقطع عوامل و شرایط و پارامترهایی که لازم هستش برای اینکه بتونیم مانع اصلی رو که بر سر تکامل تاریخی جامعه ایران قرار داره، یعنی نظام جمهوری اسلامی، از سر راه برداریم. این مانع چیز سخت و دشواری نیستش. عرض کردم بارها در این ویدیوها، گفتم که رژیم فاقد پایگاه اجتماعی، سرنگون کردن حاکمیتی مثل حاکمیت جمهوری اسلامی در شرایط کنونی بسیار آسونه، برای اینکه دفاع اجتماعی نداره، برای اینکه بدنه اجتماعی نداره و صرفا داره با اتکای به نیروی سرکوبگر خودش حکومت میکنه. اما نیروی سرکوبگرش یه چیز محدودیه، چند ده هزار نفرن در مقابل چند ده میلیون نفر و بنابراین قابل مقایسه نیستن. حال اگر ما باور داشته باشیم نسبت به اینکه یک چنین حاکمیتی کنار زدنش آسونه، میبینیم که شرایط عینی داره این رو حکم میکنه، نه اینکه برداشت ذهنی من و شما باشه. شرایط عینی داره حکم میکنه که این رژیم از لحاظ اقتصادی ورشکسته هستش. خبری که رسیده مبنی بر اینکه ماه فروردین حتی برای پرداخت حقوق کارمندانش در این ماه، در آخر ماه، با مشکل مواجه شده و به تعویق انداخته، نشون دهنده خالی بودن صندوق‌های جمهوری اسلامیه. شتاب زدگی که دارن در اجرای یک طرح انفجاری مثل طرح هدفمند کردن یارانه ها نشون دهنده اینه که پول ندارن. و اگر نگاه بکنیم به شرایط بین المللی، فشارهای جدیدی که در راه هستش، تحریم ها و بی‌برنامگی که حاکم شده بر کشور، همه اینها آتوهایی هستش، ابزارهایی هستش در دست من و شما که بتونیم یک چنین حاکمیتی رو بزنیم زمین. حال تصور بکنیم چه چیزی مانع از این هستش که این رژیمی رو که به یک تلنگر وابسته است برای سرنگون شدن، ما چند ده میلیون ایرانی نمیتونیم به زمین بزنیم. این به نظر من همون بحثی هستش که در ابتدای برنامه خدمتتون ارائه دادم، یعنی نداشتن و نرسیدن به این بلوغ اجتماعی، به این بلوغ تاریخی. حال صحبت برای سر این هستش که این بلوغ اجتماعی در نهایت چگونه باید شکل بگیره؟ آیا یک پدیده عجیب غریب کلان هستش، قرار از جایی ساخته بشه، پدیده به قول معروف ورافردی هستش، ماورای ما عمل میکنه؟ پاسخ اینه که خیر. پاسخ بسیار ساده هم هستش و اون این که این بلوغ در درجه اول ریشه در بلوغ شخصیتی فردی ما داره، شخصیت تک تک ما، به این معنا که آیا ما قادر هستیم با هم دیگه به زمینه های اون چیزی که نقطه آغازین این حرکت و نقطه شروع این فرایند هست رو به وجود بیاریم یا نه. و اون عبارت هست از این که آیا قادریم با هم دیگه کار جمعی و کار فردی به صورت دست جمعی بکنیم یا نه. اگر پاسخ مثبته، باید بدونیم که پس ما داریم آماده میشیم، داریم وارد اون مرحله بلوغی که ازش صحبت میکردیم میشیم. ولی اگر میبینیم، و این یک شاخص بسیار مهم هست هموطنان عزیز، اما اگر میبینیم که قادر نیستیم هنوز به صفت فردی با همدیگه کار جمعی بکنیم، اگر میبینیم هنوز انتقاد پذیر نیستیم، نقد ناپذیر هستیم، اگر میتونیم نسبت به دیگری قادر نیستیم هنوز تساهل و مدارا نشون بدیم، اگر با خشم و به اصطلاح نفرت و بی احترامی داریم با دیگران برخورد میکنیم، اگر بنا به دلایلی از این دست قادر به کار جمعی نیستیم، هموطنان عزیز، این یک شاخصه برای اینکه بدونیم به اون بلوغ تاریخی دست پیدا نکردیم. و اگر به اون بلوغ تاریخی نرسیده باشیم، نمیتونیم مدعی خواهان آزادی شدن، عدالت اجتماعی شدن، دموکراسی، حقوق بشر و غیره در ورای شعار باشیم. یعنی صرفا یک مشت آرزو و خواسته هستش و زمانی اینها میتونه تحقق پیدا بکنه که ما به راستی در خودمون به صفت فردی این توانایی و خصلت‌های لازم رو جا انداخته باشیم که بلی میتونیم یک کار جمعی رو آغاز بکنیم، میتونیم برای همدیگه احترام قائل بشیم، میتونیم از تساهل و مدارا و توانایی‌های لازم و انعطاف لازم برای کار جمعی بر اساس حد اقل‌ها، نه بر اساس حد اکثرها، به اصطلاح قادر باشیم و بتونیم اونها رو پیش ببریم. بنابراین روی این موضوع فکر بکنیم،
که یک، برای رسیدن به آزادی، برای رسیدن به عدالت اجتماعی، یک حکومت مردم سالار، اولا ما نیاز داریم به اینکه از لحاظ جمعی در جامعه ما این بلوغ تاریخی شکل گرفته باشه و ثانیاً اینکه اگر قرار معیاری داشته باشیم برای اینکه ببینیم در کجای این روند رسیدن به بلوغ تاریخی و اجتماعیمون هستیم، باید از خودمون شروع بکنیم که آیا ما به صفت فردی به بلوغ فکری رسیدیم، به بلوغ شخصیتی رسیدیم، میتونیم مدعی این باشیم که ما قادر هستیم در یک کار جمعی این آرمان‌ها و ایدئال‌هامون رو دنبال بکنیم، با جدیت براش بها بپردازیم، خطرها رو قبول بکنیم و از پس تمام موانع بر بیایم تا در نهایت به اون هدف مطلوبمون برسیم یا نه. اگر آری وقتشه، اگر نه میبایستی روی خودمون به طور جدی کار بکنیم تا با پالایش فردی، با تقویت خصلت‌های دموکرات منشی و کار گروهی در درون خودمون، در ذهنمون آماده بشیم که به طور جمعی هم این آمادگی رو کسب بکنیم و حرکت بکنیم. اینها نکاتی است که بدون توجه به اونها با صرف کار مکانیکی سیاسی نمیشه در پروژه‌های جدی، پروژه‌های ماندگار و برای دگرگونی‌های بنیادین حرکت کرد. تشکر میکنم از توجهتون. تا گفته